خش تباری خشره زنده جدو کو خش تباره که بپرسن از مای یکی گوشه قا جغلتون گشته منزلی مای یک وقتا عبدالصمد هم شونه که بسیار زد فلک بدید چی خرق میدن بسیار فلک زد بخدا وقتا همون مراد آمد داد عبدالصمد مرافون وقت توزه که عجوی بود در خیرمنی داشت دانه نس مرا یا مد اجل او بهانه نس مرا اوز شو توزه شد یا مد اجل او که سر به بالین ماندمه صدوایی در نشانه نس مرا سری کوهی بلند یک دانه گندمه غریبی میکنم در ملک مردمه غریبی کرده کرده تار گشتم میانی دوست دشمن خار گشتم در غریبی گشته گشته رنگی زرد آوردم رنگی زردم رو به پیشی اهلی درد آوردم رنگی زردم رو ببینو از خزانم یاد کن در سری قبرم نشینو یک دم فریاد کن دیوان بلبل در سری قبرم نشی نو یک دم فریاد کنی سازی پران ابگی بو فلک آبی فلک فلک نرفتی ملادش ملادش